دوست آمتر که خودتون خبر دارین که سالانه وقتی که جلوس عاشورا در میزان چوک میرسه امیتر کسته برای مؤمنین از طرف مختلف ارگنایزیشن و اداره خیریه اسکاوتس گروپ مختلف سبیلا زده شده تا که عزاداران و امام حسین از او استفاده کرده بتونه و همچنان مختلف کمپ زده شده تا که علاج و معالجه از او عزادارا را کنه که در اینجا زنجیرزنی و قیمه‌زنی مونه. السلام علیکم دوستان، ما موجود هستیم در اینجا که یکی از گروپایی که در اینجا سبیل زده جوانا است و از جوانا پرسان مونیم که سبیل را که زده از طرف اسکی است و اونا که در اینجا خدمت مونه. خدا اینا را توفیق بده. برار جان، سبیلی که شما زدین از طرف اسکی است و شما که اینجا خدمت مونین، خدا شما نگاه کنه. امیر درباره‌اش کم بلدیزمو معلومات بدین. من رای مو سبیل که زده سبیل از مو نام شست عباس علمدار نام سبیل مو دیگه سبیل که است تمام بچهای یونیورسیتی بیوتمس استودنت است تمام کنتریبیوت کرده اور سبیل را مو زده اور جای مو را از طرف علمدار اسکورت داشته. خب دوستان، میتر که دوستای جوان از ما گفته که سبیل از طرف استودنتای بیوتمس یونیورسیتی د کمک یک دیگه شی د کنتریبیوشن یک دیگه که اینجا سبیل زده و کمپی که برای ازنا جای داده شده از طرف علمدار فاوندیشن این اسکاوتس است. قد از ما یکی از جوانا در نام حیدر علی است. از حیدر علی پرسان مونیم که بلده دیگه جوانا چیز پیغام داره. بسم الله الرحمن الرحیم. ماستم حیدر علی، یک از طالب علم بیوتمس یونیورسیتی اور از روز عاشورا از منتی محرم کستم و این چیز را یاد میگیری که حق اور سچ را کسته ایج وقت کستم و ساعت چیله نگنی. یک درس است که بسیار کٹا قربانی داده ای درس مور ملاو شده اور ما باید اپریشیت کنی گبره اور دوم دیگه کسته مو فکر منی که اگو تشنر کسته آو دادن بسیار کار ثواب است اور فندینگ از کسته اوورال کسته تمام طالب علم کده از پیسای پاکت منی از طرف تشکر بسیار زیاد.